چه اشباحیست در گردش بر این کوهسار آبی رنگ، چه اشباحیست در گردش بر این کوهسار آبی رنگ. گمانم از زمانی دیر می پویند و می جویند. چه می جویند؟ از بهر چه می پویند این اشباح؟ گمانم سایه هایی از نیاکانند در این دشت. از این وادی سپاه مازیار رزمجو بگذشت. از آن ره سند باد آمد، از این ره رفت مرداویج. همینجا گور مزدک بود، اونجا مکمن بابک. دمی خاموش اینک بانگ های می رسد ایدر. سرودی گرم می خوانند یارانی که با حیدر سوی پیکار پویانند. بشنو در ضمیر خود نوای جاودانی ایرانی را که می گوید به راه زندگی بایست بگذشتن. نامش بانگ انسانی دمی پیش نهیب شوم اهریمن نشد خاموش. در این کشور اگر جبارها بودند مردم کش، از اونها بیشتر گردان انسان دوست جنبیدند. به ناخن خاره بیداد را بیباک سنبیدند. فروزان مشعل اندر دست آوای طلب بر لب، به دژهای یورش بردند کش گنجان دوزخ بود. به موج خون فرو رفتند لیکن فوج بیباکان نترسید از بد زشتان، نپیچید از ره پاکان. ایرانی بذر زرین بر فراز کشوری افشاند. ایرانی مرد بذرش کشتزاری گشت پر حاصل. به زندان روح پرجولان و تیارش نشد مدفون. به زیر سنگ سرد گور افکارش نشد مدفون. ایرانی در سرود و در سخن بگشود راه خود. کنون در هر سوی پرچم گشاید با سپاه خود. بمرد در یک شقایق زیر پای وحش نامیمون. شقایق زار شد ایران در رغم ترس ها شک ها. در آمد عصر رستاخیز مردم، قهرمان خیزد از این خاک کهن بنگاه مزدک ها و بابک ها. مقنع گفت گر اکنون مرا پیکر شود نابود، روان من نمی میرد به پیکرها شود پیدا. ز دالان حلول آیم به جسم مردم شیدا. برانگیزم یکی آتش به جان خلق آینده. مقنع شد به گور اما مقنع ها شود زنده. ستمگر بس عبس پنداش کشتن هست درمانش. ولی تاریخ فردایی فرو گیرد گریبانش. به خواری از فراز تخت بیدادش فرو دارد. سخن در آن نمی رانم که این دم دیر و زود دارد. ولی شک نیست که آخر نیست جز این رای و فرمانش. سپاه پیش رفتند و تکامل این جوان مردان. سپاهی این چنین از وادی هرمان گذر دارد. به سوی معبد خورشید پیمودن خطر دارد. ولی هر کس از این ره رفت بخشی شد ز نور او. هم آوا گشت با فر و شکوه او غرور او. مجوی هموطن از ایزد تقدیر بخت خود. طلب کن بخت را از جنبش بازوی سخت خود. جهان میدان پیکار است بیرحمند بدخواهان. طریق رزم ناهموار غدارند همراهان. ناید ز آسمان‌ها هدیه‌ای نی قدرتی غیبی برآید. سفره‌ای گسترده در خانه درچیند. به خواب است آن که راه و رسم هستی را نمی بیند. کلید گنج عالم رنج انسانی ساگه شو. دو ره در پیش یا تسلیم یا پیکار جان فرسا. از آن راه خطا برگرد و با همت بر این ره شو. ایرانی گفت در شطی کن جنبنده تاریخ است. مشو زون قطرها در لجنها بر کران مانند. بشو امواج جوشانی که دائم در میان مانند.